میفرستم بدم به شما. آره یه تست بدم به خودتون. بفرمایید دو نان داغوساز. خوش اومدید. رمز 49 چه پنجایی برون بیا خدا بابا رسیدید تازه خورک دیگر بفرما. بیرم با این آقا عباس آقا نفتی نشید سورامون ارکونه های وانتا باشسون بالا من میگم بریم خدا منم گفتم بابا مهم نیست که
بیا يعني احسن دلوقتي بالفعل زيادة الفرق کلاسیکل میدی؟ الان میدونم بذار بقیه هم بذار چیه داری میزنی؟ این شکلات آره هیچ گوش بود کی نه زیر قیمت کل بازار ترکی با تیشرت چومیز مانتو تاپ کناب شلوار بیشتر شما نزدیک یعنی هر وقت مزاحم خلط کن مشکل